درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت هفتم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما نمونه اسناد حسابداری فروشه. ما قبلتر هم در رابطه با نمونه اسناد حسابداری فروش در قسمت‌های دیگه‌ای بهش برخورد داشتیم، یعنی سند فروش مطمئنم که ثبت کردیم، ولی خب هیچ وقت یه ویدیویی که به صورت تخصصی تر بهش نگاه بکنه و مخصوص اسناد فروش باشه نداشتیم. از اونجایی که دیدم ممکنه یه سری نکات جا افتاده باشه و ناگفته مونده باشه، یه جلسه هم براتون تهیه کردم مخصوص نمونه اسناد فروش که تو این جلسه بتونیم خیلی دیتیل تر با جزئیات بیشتر به مبحث رویداد فروش بپردازیم. خب اول بیایم ببینیم رویداد فروش اصلا چیه. رویداد فروش رویداد مالیه که درآمد به دست آمده از فعالیت عملیاتی یه واحد تجاری رو نشون میده. بچه رویداد مالی منظور یه رویدادیه که از نظر واحد پولی قابل اندازه‌گیری باشه. درآمد به دست آمده از فعالیت عملیاتی یعنی درآمدی که از فعالیت اصلی شرکت به دست اومده رو داره نشون میده. پس رویداد فروش رویدادیه که درآمد به دست اومده از فعالیت اصلی شرکت رو نشون میده. ما زمانی که میخوایم یه رویداد فروش رو ثبت بکنیم، به دنباله یه رویداد فروش یه سری رویدادهای دیگه هم به صورت اجتناب ناپذیر تولید میشن. ببینید، بذارید با سند حسابداری بهتون نشون بدم. مثلا در اینجا این سند حسابداری رو ببینین. این سند میشه اولین سندی که ما زمان فروش کالا در سیستم ثبت میکنیم، البته به شرط اینکه فاکتور فروش صادر شده باشه. اینجا ما میایم بر اساس همون فاکتور فروش کالامون رو بستانکار میکنیم، یعنی درآمدمون رو شناسایی میکنیم و اینجا درآمدمون افزایش پیدا میکنه. بدهی مشتری یا طلب ما از مشتری هم در سطر بدهکار شناسایی میشه. این میشه اولین رویداد که سطر بستانکارش داره درآمد رو نشون میده، سطر بدهکارش داره طلب ما از اون مشتری رو نشون میده. حالا در رویداد بعدی اون مشتریه همون طلب بدهکار شده شو در واقع سندی که مرتبط با سند خزانه هست میاد تصفیه میکنه و اینجا حسابای دریافتنیمون دوباره کاهش پیدا میکنه، موجودی صندوقمون افزایش پیدا میکنه. و در سند بعدی ما میایم یه خروج کالا از انبارمون انجام میدیم و انبارمون رو بستانکار میکنیم، کاهش میدیم، بهای تموم شدهمون رو بدهکار میکنیم. اینجا دیگه کالاه هم به دست مشتری ما میرسه یا حداقل براش ارسال میشه. بین این سه تا سند ما سند اولی رو به عنوان سندی که شناسایی درآمد ما درش انجام میشه میپذیریم و این سنده که داره درآمد ما رو نشون میده. بقیه اسنادی هستن که خب اوکی ما باید ثبتشون بکنیم، مثلا بحثی نیست. این ضبط درا به معنی اشتباه بودن یا اینکه نیازی نیست ثبتشون بکنیم نیست، ولی اون سند اولیه است که داره رویداد فروش یا درآمد رو به ما نشون میده. این جلسه هم ما بیشتر تمرکزمون روی بچه‌ها سند اولیه است. یعنی اگه دیدید یه رویدادی رو من آوردم و 2 تا سند بعدی رو نزدم یا ناقص زدم یا هر چیز زدم، چون دیگه تعداد اسناد بالا میره و موضوع این جلسه ما نیست، بیشتر میخوام در رابطه با اون فروشه با هم دیگه کار بکنیم و اگه دیدید دیگه خروج انبار نداشت، تصفیه نداشت، خیلی سخت نگیرید و بذارید که به همین شکل بمونه. اما بریم سراغ رویدادهامون. رویداد اول میگه فروش نقدی، فروش با مبنای نقدی. آقای سلیمی 5 عدد دستگاه جارو برقی به مبلغ هر کدام 30,000 ریال به صورت نقدی به فروش رساند و وجه آن وارد صندوق شد. خب اینجا باید چه سندی بزنیم؟ سندی که ثبت میکنیم در واقع میشه صندوق ریالی بدهکار. خب افزایش پیدا کرده، 5 تا 30,000 تا میشه 150,000 تا افزایش پیدا کرده. فروش کالا بستانکار. بچه ببینید این حساب دریافتنی نداشت چون فروشمون به صورت مبنای نقدی در نظر گرفته شده. یه نکته هم تو پرانتز بگم، من جلسات گذشتم گفتم مبنای نقدی مبنای پذیرفته شده این نیست، ولی در جهت اینکه شما آموزش ببینین چه جوری ثبت میشه من آوردمش، ولی
در کل مبنا باید تعهدی باشه، فروش با حساب دریافتنی بسته بشه، حساب دریافتنی با صندوق بسته بشه. ولی خب این که بدونید نقدیه چیه که انجامش ندید به نظر من خیلی بهتره. خب اینو ما بریم سراغ نرم افزارمون، توی نرم افزار ثبت بکنیم. من سپیدا رو از قبل باز کردم، میرم سراغ ماژول حسابداری، سند حسابداری جدید. اینجا تاریخش رو خیلی کاری نداریم، میگیم فروش جارو برقی. ببینید توی سیستم سپیدا هم اگه بخواید نقدی بزنید جلوتون رو نمیگیره، چون خیلی کاری نداره با اینکه میخواید چجوری سند بزنید. فروش داخلی محصولات داره. چه میگیم موجودی صندوق. خب خود صندوقمون هم باید انتخاب کنیم، مبلغش هم بزنیم. فروش داخلی بستانکار شده، صندوق بدهکار شده. حالا شاید بگی چرا بدهکاره رو پایین زدی بستانکاره بالا؟ تو سپیدار خب میتونیم تغییرش هم بدیم. ببینید البته بگم اینجا بازم این ردیف 1 اومد پایین و میتونید اینجوری رو سطر وایسید این فلشه رو بزنید که این بره بالا و درست بشه. درست نشد. خب حالا مهم نیست، شما همیشه اون ترتیب بدهکار بالا بستانکار پایین رو بزنید و بریم به سراغ مثال بعدی. مثال بعدیش میگه فروش تعهدی. آقای مرادی 10 عدد کتاب آموزش حسابداری رو به مبلغ هر کدوم 14,000 ریال به آقای اصغری به فروش رساند و وجه آن رو از حساب بانکی از طریق حساب بانکی دریافت کرد. خب این سندش فکر می‌کنم تو ذهنتون همین الان ثبتش خورده باشه. سند بسیار ساده‌ایه، یه سند 4 سطریه، مبنا تعهدیه. اول حساب دریافتنی بدهکار میشه، یعنی طلب ما شناسایی میشه، فروشمون شناسایی میشه، بعد همون حساب دریافتنی بستانکار میشه، یعنی صفر میشه در واقع با سطر اولی که در نهایت موجودی بانکمون بدهکار بشه. خب مبنای تعهدی هم تو که قبلا هم گفته بودم تفاوتش اینه که ما الان تو این سند مشخص کردیم که فروشمون به چه شخصی انجام شده و از چه شخصی طلب داریم. اینا نکات بسیار مهمیه و به این دلیله که مبنای تعهدی قابل قبوله و نقدی قابل قبول نیست. خب اینم از این یکی سندمون. بریم سراغ سپیدار. چه میگیم فروش کتاب حسابداری. صرفا یه توضیحاتی رو میزنم که باشه مگر خیلی. خب کپیش میکنیم، 4 تا سطر ایجاد میکنیم، یه دونه اضافه ایجاد کردم، 2 تاش میشه حساب دریافتنی، یکیش میشه بانک. کدوم بانک؟ به فرض مثال بانک سامان. و یکیش میشه فروش. خب حالا اینجا حساب دریافتنیمون از کی بود؟ از آقای اصغری. آقای اصغری رو داریم؟ نداریم. خب میسازیمش. فرشید اصغری. خب فرشید اصغری رو روبروی 2 تا حساب دریافتنی ها انتخاب میکنم. بانکم هم که زدم، حسابم هم زدم. در نهایت میام حالا بدهکار بستانکارم مشخص میکنم. کل مبلغ چقدر بود؟ کل مبلغ بود 140,000 ریال. 10 تا 14,000 تا بود. بچه‌ها من پاورپوینتمو نگاه کردم، اینجا اشتباهی خورده، 150,000 تا در صورتی که بود 140,000 تا. اینم درست بکنم. خب بریم به سراغ ثبت اسنادمون. یه حساب دریافتنی بدهکار میشه، یه بارم بستانکار میشه دیگه. مشخصه موجودی بانک بدهکار میشه، فروشمون هم بستانکار میشه. من از کجا میبینم؟ ببینید این پایین عنوان معین رو میزنه وقتی میره رو سطرش، به راحتی سندمون
قابل ثبت میشه. خب این سند رو هم ذخیره میکنم. بریم سراغ رویداد بعدی. رویداد بعدی میگه فروش با پیش دریافت، یعنی قبل از اینکه فروش انجام بدیم یه پیش دریافت میگیریم، بعدن که فروش انجام شد اون پیش دریافت رو تو تسویه میاری. آقای ریاضتی مبلغ 50,000 ریال از مشتری خانم رمضانی پیش دریافت به صورت نقدی در صندوق دریافت نمود. میشه رویداد اول. در واقع رویداد اول ما یه سند جداگونه میخوره که پیش دریافتمون با اسم خانم رمضانی داره بستانکار میشه، بانک موجودی صندوقمون بدهکار میشه. چرا پیش دریافت بستانکار شد؟ بچه‌ها پیش دریافت یه مبلغیه که ما قبل از اینکه کالا و خدمات رو به مشتری تحویل بدیم اول مبلغ رو گرفتیم و تازه هنوز قطعی هم نشده که اون کالا و خدمات رو میخوایم تحویل بدیم یا نه. خب در این صورت ما بدهکار میشیم به اون شخص دیگه، یعنی به خاطر تعهدی که هنوز ایجاد نشده ما پولی دریافت کردیم، پس به اون شخصه بدهکار شدیم و در حساب پیش دریافت میاریمش. خب اولین سند رو باید ثبت بکنیم. این سنداش باید جدا ثبت بشه، چون همونجور که تو سناریو گفته پس از 3 روز مراجعه کرده. میشه توی یه سندم زده، ولی خواستم فقط یه ذره واقعی تر بهش نگاه کنیم، مگر خب اصلا ما قانونا میتونیم تا 7 روز اسنادمون رو نزنیم، یه دفعه تجمیعی بزنیم، پس این تو اون بازه 7 روز قرار میگیره و میتونیم توی یه سند بزنیم. ولی برای اینکه الان یه ذره محسوس تر بشه روی داده، من جدا ثبتش میکنم. اینجا میذارم دریافت پیش دریافت، 2 تا سطر ایجاد میکنم. سطر اولی میگیم پیش دریافت، امیدوارم حسابشو داشته باشیم. پیش دریافت فروش محصولات، این میتونه حساب مناسبی باشه. چه شخصی بود؟ خانم رمضانی. خب متاسفانه خانم رمضانی هم باید بسازیم. میگیم مرضیه رمضانی، اسم عجیبی داره. خب مرضیه رمضانی. اینجا میگیم نقدی گرفتیم دیگه، صندوق میزنیم. صندوق، ببین من اشتباهی الان اینجا بانک سامانه به عنوان صندوق زدم. نرم افزار خودش اینا رو شناسایی نمیکنه، حواستون باشه که اشتباه نزنید. خب مبلغ چقدر بود؟ 50,000 ریال ما گرفتیم، یعنی پیش دریافتمون که یه نوع بدهی بستانکار میشه، چون تو سرفصل بدهی ها صندوقمون بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه. این میشه سند اول. سند دوم بریم خب رو پاورپوینت. میگه خانم ریاضتی پس از 3 روز مراجعه و 5 عدد مانیتور به قیمت هر کدام 20,000 ریال خریداری و پس از کسر مبلغ پیش پرداخت خود باقی مبلغ رو به نقدن به صندوق پرداخت کرد. خب یه سند دیگه باید بزنیم. خب اول باید فروشمون رو شناسایی کنیم. 5 تا 20,000 تا که میشه هر مانیتور، میشه 100,000 تا مانیتور خریده. خب سند اول میشه پس حساب دریافتنی 100,000 فروش 100,000. این میشه یه سند معمولی، پس اینو ما ثبت میکنیم. در نهایت وقتی داریم تسویه میکنیم دوباره همین حساب دریافتنی به نام خانم رمضانی و میایم 100,000 تا بستانکار میکنیم، 50,000 تاشو با پیش دریافته میبندیم، 50,000 تاش هم با موجودی صندوق. ببینید اینجا 50,000 تا از اون 100,000 تا بدهی از محل پیش دریافتش پرداخت شده. در واقع اینجا هم این حساب دریافتنی یه اسلش باید داشته باشه، خانم رمضانی نوشته شده باشه. ببینید به این شکل. و خب بریم پس سندمون رو بزنیم دیگه. بریم به سراغ سیستم حسابداریمون که اینجا سپیدار به عنوان سیستم پیش‌فرض انتخاب شده. یه سندیه با 5 تا آرتیکل. 5 تا آرتیکل میسازم. آرتیکل اول میگیم حساب‌های دریافتنی. آرتیکل سوممون هم حساب‌های دریافتنیه. آرتیکل چهارممون پیش دریافت محصولات بود اگه اشتباه نکنم. آره فروش محصولات. آرتیکل پنجم میشه صندوق. آرتیکل دومم میشه فروش کالا و خدمات و اینا. خب حالا تفصیلیاشو بزنیم. حساب دریافتنی که خانم رمضانیه، پس رمضانی رو انتخاب میکنم اگه بتونم پیداش کنم. اینجاست. خب دوباره میام
رمضانی رو آرتیکل سومم میزنم چون اینم باز حساب دریافتنیه. رو آرتیکل چهارمم میزنم. چرا؟ چون اینم پیش دریافت به نام خودشه. فروش که تفصیلی نمیخواد و صندوقم تفصیلیش میشه اون صندوقی که وارد شده. اینجا ما صندوق مرکزی رو به فرض میگیریم صندوقمون باشه. خب اول از همه حساب دریافتنیه به عنوان بدهی خانم رمضانی شناسایی شد 100,000 تا 5 تا 20,000 تا مانیتور. فروشمون هم 100,000 تا میشه یه سند معمولی. در مرحله بعد اومدیم حساب دریافتنی رو خب باید تصفیهش کنیم دیگه. پس اینجا بدهکار شده، اینجا بستانکارش میکنیم و در نهایت محل تصفیهمون اولیش میشه پیش دریافت، یعنی 50,000 تا پیش دریافت میره. تو سند قبلی پیش دریافت بستانکار شده بود، افزایش پیدا کرده بود، اینجا کاهش پیدا میکنه و بدهکار میشه. و صندوقمونم افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه، چون 50,000 تاشو به صورت نقدی به صندوق داده و در نهایت سندمون رو ذخیره میکنیم. ولی خب حالا ذخیره میکنیم، تمام. سند در واقع این رویداد پیش دریافتمون هم ثبت شد. بریم سراغ رویداد بعدی، فروش با هزینه حمل به عهده فروشنده. خب فرض کنید شما یه فروشنده هستین، یه کالایی رو به مشتری میفروشین، هزینه حملش هم با خودتونه. آقای مرادی تعداد 15 عدد لیوان به ارزش هر کدوم 10,000 ریال را به خانم موسوی به فروش رساند و همچنین بابت ارسال کالاها مبلغ 4,000 ریال پیرو توافق آقای مرادی آن را پرداخت نمود، به حمل کننده پرداخت شد. حالا اینجا یه ذره شاید جمله بندیش پیچیده باشه ولی در کل هدف این بوده که گفته آقای مرادی که فروشنده ماه 15,000 تا لیوان به ارزش هر کدام 10,000 تا به خانم موسوی فروخته، 4,000 تا هم پول پیک یا حمله شو داده. خب دو تا سند باید ثبت بکنیم. یه سند میشه فروش کالا که به خانم موسوی اتفاق افتاده 15 تا 10,000 تا، سمت چپ ببینید اینجا 150,000 تا حساب دریافتنی، 150,000 تا فروش. هیچ جای این رویداد اشاره نشده که خانم موسوی پولش رو داده، یعنی ما خانم موسوی رو بدهکار میذاریم بمونه. از طرفی ما به حمل کننده پول دادیم. یه سند جدا میخوره بچه‌ها، ببینید سندی نیست که میتونیم بزنیم روی همین سند. نمیخوام بگم که چجوری بگم نمیتونیم زیر این سند ثبتش بکنیم، چرا راحت میتونیم زیر این سند بزنیم، بهترم است که زیر این سند بزنیم که دقیقاً این هزینه بخوره زیرش. ولی میخوام بگم یه رویداد کاملا جداه، اینجوری نیست که تاثیرگذار باشه روی آرتیکلای سند اصلی فروش ما. آرتیکلای خودشو داره، سند خودشو داره و در نهایت تو سرفصلای خودش میشینه. بریم که این اسناد رو در سیستم ثبت بکنیم. خب من سیستم سپیدارم رو باز میکنم، بریم سراغ سند جدید. اینجا میگیم فروش با هزینه حمل به عهده فروشنده. خب چند تا آرتیکل بود؟ 6 تا آرتیکل بود. 2 تا بود برای فروش، 4 تا بود برای هزینه حمل. فروش هم اول میزنم. فروش اینجا میگیم دریافتنی، اینجا هم میگیم فروش. خب تو مرحله بعدش حالا باید بیایم اینجا هزینه حمل رو بزنیم. میگیم یه حمل بزنم ببینم هزینه حمل میاد. بله خب هزینه حمل باید اینو بزنیم. میدونی چرا از بین این 4 تا تصمیم گرفتم دومی رو بزنم؟ چون اولی و سومی اگه دقت کنید کد حسابش با 1 شروع میشه. این هزینه ها مرتبط با کالاهای وارداتی هستن، برای حسابداری بازرگانی خارجیه و میبینید یعنی سرفصلش داراییه، با 1 شروع میشه. اینا مناسب نیستن برای هزینه حملی که ما چیز کردیم اینجا میخوایم بزنیم و اصلا این کلا یه داستان دیگه ای داره. من تو دوره پیشرفته بازرگانی خارجی بهتون درس میدم اینو، ولی این یکی با 6 شروع میشه. این جزو هزینه های عملیاتی شرکت محسوب میشه. حالا اسمش متفرقه است، میتونیم بذاره قشنگتر کنیم بگیم مثلا هزینه حمل اسنپ، پیک یا پست، اینو میتونیم اعمال کنیم، ولی فعلا همینو میپذیریم و انتخابش میکنیم. خب هزینه که میاد چی میاد؟ اینجا حساب های پرداختنی میاد. حساب های پرداختنی اینجاست. خب و در نهایت از کجا ما پول پیکو دادیم؟ از بانک. پس بانکمون رو انتخاب میکنیم.
به فرض از بانک سامان. خب بریم به سراغ تفصیلی های آرتیکل اول. اولی که حساب دریافتنی خانم موسوی بود. امیدوارم موسوی داشته باشین، نداریم. خب اینجا میگیم سارا موسوی. خب بعدی رو رفتیم. بعدی که میشه هزینه حمل ما. بچه ها هزینه هم تفصیلیش چی بود؟ مرکز هزینه. اصلا مرکز هزینه داریم؟ یه دونه داریم. مرکز هزینه فروش میتونه مرکز هزینه درستی باشه. در رابطه با کلا هزینه ها و مرکز هزینه ها یه فصلی در آینده خواهیم داشت به اسم هزینه. در آینده که فکر کنم فصل بعدی مونه. آره فصل بعدیمون به اسم هزینه هست و اونجا بهتون کامل آموزش میدم. خب اینا چیه؟ حسابای پرداختنی ما. اینجا چی داریم؟ اینجا میشه حمل کننده ما دیگه. حالا میتونه حمل کننده یه شرکتی باشه، میتونه یه شخصی باشه. بذارید ببینم اینجا چیزی داریم یا نه. خب یه دونه میسازم. به فرض اینجا میگیم مثلا شرکت اسنپ. خب حسابای پرداختنیمون رو میزنیم. حالا مبالغ رو میزنیم. خب دو تا سطر اول که فروش بود 15 تا 10,000 تا 150,000 تا بود. حسابای دریافتنی میشه 150,000 تا بدهکار، فروشمون 150,000 تا بستانکار. آرتیکل بعدی هزینه بود که افزایش پیدا کرده بود به میزان 4,000 تا. هزینه وقتی افزایش پیدا میکنه بدهکار میشه، پس در بخش بدهکار میزنیم و در نهایت وقتی هزینه ایجاد میشه بدهی هم برای ما ایجاد میشه، یعنی حساب پرداختنی بستانکار میشه. حالا همون بدهی رو اگه بخوایم بدیم باید حساب دریافتنیمون رو بدهکار کنیم، میخوایم بدهیمون رو تسویه کنیم و از بانکمون طلبمون رو بدیم. به همین سادگی این سند هم قابل ثبت شد. خب بریم سراغ رویداد بعدی. رویداد بعدی فروش امانیه. بچه‌ها ببینید ما چیزی به اسم فروش امانی به اون شکلی که من نوشتم نداریم. یعنی اینجوری نیستش که هم امانی کالا ارسال بشه و هم فروشی ثبت بکنیم. نمیدونم تا حالا رفتید فروشگاه مختلف خرید کنید و به این نکته برخوردید که یه فروشگاه میبینید کلی اجناس داره. اصلا نمیدونم حالا کلا برخورد داشتید یا نه. اکثر فروشگاه ها، اکثر شرکت ها یا بازاریابایی که میان، مثلا سوپرمارکت ها، فروشگاه های زنجیره‌ای، جاهای مختلف میخوان محصولاتشون رو بذارن. اگه محصول خیلی برند قوی نداشته باشه، اگه خیلی خواستار نداشته باشه، مدل فروششون اینجوریه که اون بازاریابه میاد یه قفسه یا یه یخچال یا هر چیزی رو به اون فروشگاه پیشنهاد میده. میگه من این یخچال رو برات میارم به فرض مثال و تو از من 100 تا مثلا چیز بخر، 100 تا آب میوه بخر. حالا یا اون سوپرمارکتیه به این شکل اون خریدو انجام میده، یا اینکه حتی میگه که اون پول 100 تا آب میوه نمیخواد بدی، من یخچال برات میارم با 100 تا آب میوه به صورت امانی پیشت بمونه، ماه دیگه بهت سر میزنم، از اون 100 تا هر چقدر که فروش رفته بود پولشو به من بده. معمولا برندایی که یه ذره کمتر مطرح نسبت به رقباشون، برای اینکه بتونن خودشونو تو بازار نشون بدن و یه فروشی انجام بدن، این جور امتیازات رو به در واقع فروشنده ها و فروشگاه ها میدن. هرچند که برندهایی که الان مطرح هستن من دیدم این کار انجام میدن، اما در کل میخوام بگم فروش امانی دو تا واژه متضاده که ما نمیتونیم بگیم هم فروش انجام شده هم به صورت امانی این کار انجام شده. یا فروش به صورت قطعی انجام میشه و درآمد ما شناسایی میشه، یا نه ما اول کارا رو به صورت امانی میدیم به مشتری، امانی دستش میمونه، بعد از اینکه فروشش انجام شد حالا ما میریم سر میزنیم بهش، هر مثلا از اون 100 تا 20 تا رو فروخته، پس ما چیکار میکنیم؟ اون 20 تا رو به عنوان فروش ثبت میکنیم. حالا تو این رویداد شرکت دیبا تعداد 3 عدد روغن مایع به قیمت فروش هر کدام 5,000 ریال را به مشتری آقای راد ارسال کرد. آقای راد تعداد 2 عدد روغن ها رو فروخت و وجه آن را به شرکت دیبا از طریق حساب بانکی پرداخت نمود. خب این الان میشه یه در واقع رویداد مالی. میگه اول 3 عدد بهش دادیم به قیمت فروش 5,000،
بعد آقای را تعداد 2 تاشو فروخت. چجوری ثبتش میکنیم؟ ببینید رویداد اولی سند جدایی میخوره. حالا فرض کنیم مثلا رویداد اولی که ثبت شد، رویداد دوم بعد 10 روز اتفاق افتاد. میشه دیگه، چون همون موقع که نمیفروشه. رویداد اول میگه موجودیه، یعنی اون ارسال امانی رو میخوایم بزنیم. ما وقتی 3 عدد روغن بخوایم بدیم به یه شخصی، خب از انبارمون داره خارج میشه، موجودی انبار بستانکار میشه، کاهش پیدا میکنه، کالای امانی ما نزد دیگران بدهکار میشه. حالا اینجا شاید تو ذهنتون یه سوالی پیش بیاد، بگید که موجودی انبار چرا 9000 تا بستانکار شده؟ مگه 3 عدد روغن با قیمت 5000 ریال به آقای راد ارسال نشده؟ چرا اینجا خورده 9000 تا؟ یعنی 3 تا 3000 تا خورده. بچه‌ها ببینید اینجا ما در صورت سوالمون گفتیم 3 عدد روغن مایع با قیمت فروش 5000 تا. اما زمانی که این روغن مایع میخواست از انبار خارج بشه، آیا با قیمت 5000 تا میخواست خارج بشه؟ خیر، با قیمت 5000 تا نمیخواست خارج بشه، چون اون روغنه در واقع برای خود ما 3000 تا تموم شده بود. ما زمانی که بخوایم از انبار یه چیزی خارج کنیم که به قیمت فروش خارج نمی‌کنیم، زمان شناسایی درآمد قیمت فروش رو میزنیم. پس اینجا چون هنوز درآمدی حاصل نشده، ما روغن‌ها رو با قیمت واقعی خودش یا بهای تمام شده خودش از انبارمون خارج می‌کنیم و به صورت امانی به حساب آقای راد منظور می‌کنیم. در نهایت آقای راد تعداد 2 عدد روغن‌ها رو از 3 تا فروخته و یه همچین سندی باید ثبت بکنیم. چی شد؟ چرا اینجوری شد؟ بچه این سندش باید درست بشه. خب بچه من اینو درستش کردم، اسلایدش اشتباهی رفته بود یه جا دیگه. خب ببینید ما تو رویداد اول اومدیم موجودی انبارمون رو پس بستانکار کردیم و یه 3 عدد کالا به ارزش خود واقعی کالا به ارزشی که داخل انبارمون بود و بستانکار کردیم. کالای امانی ما نزد دیگران بدهکار شد و یه جورایی الان آقای راد امانتدار ما کالا رفت دستش. حالا آقای راد 2 عدد از روغن‌ها رو فروخت و وجه اونو به شرکت دیبا از طریق حساب بانکی پرداخت کرد. اینجا باید چیکار کنیم؟ یه همچین سندی بزنیم. خب 2 تا آرتیکل اول ببینید، همون سند شناسایی درآمد و شناسایی طلب از آقای راد به صورت عادی خورده. آرتیکل بعدی اومده حساب‌های دریافتنی آقای راد، دوباره همون طلب ما داره اینجا بستانکار میشه، کاهش پیدا میکنه و موجودی حساب بانکی تو آرتیکل بعدی داره افزایش پیدا میکنه، نشون میده که پولش هم از آقای راد گرفتیم. اما تفاوتی که داره تو 2 تا آرتیکل آخره. ما معمولا وقتی میفروشیم انبارمون رو بستانکار میکنیم دیگه، ولی اینجا چون انبار قبلا بستانکار شده و کالا به محل مشتری ارسال شده بوده، از موجودی امانی آقای راد که ما کالا دستش داریم این مبلغ رو کم میکنیم. یعنی 3 تا کالا 9000 تا بود، هر کدوم 3000 تا، پس 2 تا اگه فروش رفته 6000 تا از موجودی امانیش کم میکنیم، 6000 تا به بهای تمام شده کالای فروش رفته منظور میکنیم. بریم سراغ ثبتش تو سیستم سپیدار. خب یه سند جدید باز میکنم، 8 آرتیکل داره. اینجا میگیم حالا من فرضاً دارم با هم میزنم، ممکنه اینا جدا هم باشن، یعنی ما زمان ارسال کالامون میتونه با زمان چیزمون متفاوت باشه. موجودی انبار محصولات انتخاب میکنم و میگم که امانی، کالای امانی ما نزد دیگران. خب این کالای امانی ما نزد دیگران تو آرتیکل آخرم استفاده میشه. اینجا هم میگیم آقای راد. خب آقای رادم انتخاب میکنیم، بعد میگیم اینجا حسابهای دریافتنی حسابهای دریافتنی تجاری، دوباره آقای راد. اینجا هم موجودی انبار کاری نداریم. خب
چی زدیم الان؟ ببین یه انبار زدیم و یه موجودی امانی. این شد ارسال امانی ما. در مرحله بعد طلبمون رو شناسایی کردیم و اینجا بعد فروشمون رو بزنیم. فروش داخلی محصولات. بعدش هم دوباره حسابای دریافتنی رو میزنیم و دوباره آقای راد. من دیگه کپی میکنم که هم وقت گرفته نشه هم کار سریعتر پیش بره. تو مرحله بعد حساب دریافتنی بستانکار میشه. بانکمون قراره که بدهکار بشه، پس بانکمون رو موجودی بانک ریالی رو میزنم. اینجا هم بانک سامان رو انتخاب میکنم. بانک سامان. اینجا هم میگم بهای تمام شده کالای فروش رفته. داخلی خارجی رو زدم. بله اشتباه زدم. خب تمام. حالا مبالغ رو وارد میکنیم. خب 2 تا آرتیکل اول میشد رویداد اول ما، یعنی این موجودی انبارمون بستانکار شده بود 9000 تا و کالای امانی نزد دیگران بدهکار شده بود 9000 تا. رویداد بعدی مربوط به شناسایی طلب که 2 تا 5000 تا میشه 10000 تا و شناسایی درآمد 5000 تا. 2 تا 5000 تا باز 10000 تا. حالا همین طلبی که اینجا شناسایی کردیم رو میخوایم تصفیه کنیم. حساب دریافتنیمون رو بستانکار میکنیم و بانکمون رو بدهکار میکنیم. تو مرحله بعد میخوایم اون کالایی که فروختیم حالا بهای تمام شدهش رو سند بزنیم. بهای تمام شدهش از محل انبار نمیخوره، از محل کالای امانی 6000 تا میخوره و این 6000 تا به بهای تمام شده هم منظور میشه. البته بهای تمام شده بدهکار میشه، کالای امانی ما نزد دیگران بستانکار میشه. به همین سادگی اینجا هم یه توضیح میزنیم. فروش امانی. تمام. این سندمون هم تو سیستم ثبت کردیم. بریم سراغ رویداد فکر میکنم آخر. فروش خارجی یا صادرات. شرکت آریا تعداد 5 دستگاه کانتینر به ارزش هر کدام 180,000 ریال به مشتری آقای آندرس در کشور اسپانیا فروخت و قرار شد حواله پرداخت آن طی 30 روز آینده توسط آقای آندرس پرداخت شود. خب چه سندی باید بزنیم؟ یه سند فروش ساده. فقط اینجا باید حساب معین فروش خارجی در نظر گرفته بشه. حواله پرداختشو که 30 روز دیگه میزنه چی؟ خب همون موقع میزنیم سندشو. الان فعلا کاری با سند حواله پرداختش نداریم. اینکه چه جوری به دستمون رسیده حواله پرداختش هم خودش مثل بقیه یعنی قبلیاست دیگه. نقدی اومده، به صورت چک اومده، نمیدونم حواله بانکی اومده. خب ما از نظر اینکه بخوایم یه صادراتی انجام بدیم و یه پولی به صورت مستقیم از مشتری دریافت بکنیم یه مسیرها و راه‌ها هست. فعلا با اون مسیرها و راه‌ها کاری نداریم. بیشتر اینجا سند فروشش رو متمرکز هستیم که چجوری انجام بدیم. میریم سراغ سیستم سپیدار. یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم فروش خارجی به آقای آندرس. 2 تا سطر ایجاد میکنیم. اولی رو میگیم دریافتنی، حساب دریافتنی تجاری. اینجا هم آقای آندرس رو باید بسازیمش. من دیگه اسمای اسپانیایی بلد نیستم براتون فامیلیشو ایجاد بکنم، پس همون آندرس رو از من قبول کنید. خب اینجا هم میگیم فروش خارجی محصولات. ببین شما اگه صادرات دارین باید حسابای جدا بسازین توی کدینگتون. مبلغش بود 900,000 تا برای ما طلب ایجاد میشه. آندرس به ما بدهکار میشه و فروش هم بستانکار و افزایش پیدا میکنه. تمام. این رویداد هم به ثبت رسید. در این جلسه ما چند مدل رویداد فروش رو با هم دیگه تجزیه و تحلیل کردیم، ثبت سندش رو انجام دادیم و در جلسات آینده هم در رابطه با تخفیفات فروش و برگشت فروش و اینا سند حسابداری خواهیم داشت. ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. ازتون دعوت میکنم اگه از ویدیوها خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. بچه‌ها در جلسه گذشته ما انواع مدل‌های فروش رو با هم دیگه بررسی کردیم. این جلسه نمونه اسناد فروش رو داشتیم. جلسه آینده هم نمونه اسناد برگشت فروش رو با هم خواهیم دید و تمرین خواهیم کرد. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدار.